سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. امروز آموزش این نونهای خیلی خوشمزه و زیبا رو داریم که بدون مایه خمیر درست میشن. به همین خاطر خمیر این نون نیاز به استراحت نداره و خیلی سریع و آسون میتونید این نونهای خوشمزه رو آماده کنید. این نونهای جذاب و زیبا بافت فوق‌العاده‌ای دارن. برای آموزشش لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن این نونهای خیلی خوشمزه ابتدا یک عدد تخم مرغ رو میشکنم و در ظرفی میریزم و بعد 2 لیوان شیر معادل 400 میلی لیتر رو اضافه میکنم. 200 میلی لیتر روغن مایع معادل 1 لیوان رو هم میریزم. 1 قاشق غذاخوری شکر معادل 20 گرم رو هم میریزم و در نهایت 2 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر به بقیه مواد اضافه میکنم. با همزن دستی شروع به هم زدن میکنم تا همه مواد کاملا با هم مخلوط بشن. به 5.5 لیوان آرد حدوداً 650 گرم احتیاج داریم که من از آرد نون استفاده می کنم. آرد رو طی 2 مرحله الک می کنم و به بقیه مواد اضافه می کنم. در این مرحله 1 قاشق چایخوری نمک معادل 8 گرم رو هم میریزم. با لیسک شروع به هم زدن میکنم تا آرد با بقیه مواد مخلوط بشه. حالا بقیه آرد رو هم الک میکنم و اضافه میکنم. از اینجا به بعد با دست شروع به ورز دادن می کنم تا خمیر نرم و لطیفی به دست بیاد که به دست نچسبه. بسته به کیفیت آرد اگر در این مرحله خمیرتون شل بود میتونید یه مقدار خیلی کم آرد اضافه کنید و اگر خمیرتون سفت بود یه مقدار خیلی کم شیر یا آب اضافه کنید. کلاً خمیر نون نباید سفت باشه، باید کاملا نرم و لطیف باشه. سطح کار رو آرد پاشی میکنم و همینطور یه مقدار آرد روی خمیر میریزم. همونطور که دیدید توی این نون بیکینگ پودر ریختم و دیگه از مایه خمیر استفاده نکردم. به همین خاطر خمیر این نون دیگه نیاز به استراحت نداره. حالا خمیر رو به 12 قسمت به این صورت تقسیم میکنم. هر قسمت از خمیر رو به این شکل با دست گرد می کنم و به شکل چونه در میارم. دوستان عزیز اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. اگر سوالی داشتید در کامنت برام بنویسید، حتما جواب میدم و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. لطفاً زنگوله‌رم روی آل قرار بدید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خیلی ممنونم از حمایت و همراهی شما دوستان. حالا 2 تا 3 قاشق غذاخوری روغن مایع در ظرفی میریزم و بعد از یک دستمال آشپزخونه استفاده میکنم
همه طرف دستمال رو کاملا به روغن آغشته می کنم. برای روی نون‌ها از کنجد و همچنین خرفه استفاده می کنم. حالا روی هر یک از چونه‌های خمیر رو داخل ظرف روغن میزنم تا کاملا به روغن آغشته بشه و بعد اونها رو داخل کنجد یا خرفه قرار میدم تا سطح روی خمیر نون کاملا با کنجد یا تخم خرفه پوشیده بشه. به این شکل همه چونه های خمیر رو به همین شکل آماده می کنم و سطح رویشون رو کاملا با کنجد یا تخم خرفه می پوشونم. خمیرهای آماده رو داخل سینی فر که از کاغذ روغنی استفاده کردم قرار میدم. حالا با استفاده از یک کارد یا چاقو روی سطح روی نون به این صورت برش هایی رو ایجاد می کنم. وقتی که همه خمیرهای نون رو به این شکل آماده کردیم، سینی فر رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 تا 40 دقیقه بسته به نوع فر قرار میدیم تا زمانی که روی نونهامون به رنگ بیاد و کاملا برشته بشن. پیشنهاد میکنم این نونهای زیبا و جذاب رو که بسیار خوشمزه و بافت فوق‌العاده‌ای دارن رو درست کنید که خیلی سریع و زود و آسون هم آماده میشن. بعد از این زمان همونطور که میبینید نونهای ما کاملا پخته شدند و روی نونها کاملا به رنگ اومده. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مثل همیشه از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.